مواردی که باید در کات کردن هر گونه فرکانسی مورد نظر قرار بدیم اینه که آیا اون فرکانس دقیقاً اون تونالیته‌ای هست که ما نمیخوایم توی متریال صوتیمون باشه یا نه. به این مثال صوتی دقت کنید. HC Repaint the walls but you can't paint over this But nothing ever stays the same. همینطور که میبینید با یه کات و یه مقدار بوست وکال وضعیت خیلی بهتری داره. اما از کجا بدونیم که کدوم فرکانس باید کات بشه؟ من این باند رو غیر فعال میکنم تا بررسی کنیم. این یکی باندم غیر فعال میکنم. یه بار دیگه به وکال توی کل فضا گوش میدم. HC Repaint the walls but you can't paint over this But nothing ever stays the same. Take me back to Mission Bay. Another year is gone and I'm barely here. We never got our own peace. من یه مقدار از این صدای روم و اون صدای محیطی که ریکورد شده بود رو با پلاگین دی ریورب گرفتم، ولی اینجا هنوز یه سری از مشکلات هست که میتونیم با اکولایزر رفعشون کنیم. اکولایزر رو در حالت سولو سویپ میکنم بین فرکانس ها. Repaint the walls but you can't paint over this But nothing ever stays the same. Take me back to Mission Bay. Another year is gone and I'm barely here. همینطور که میشنوید این دقیقاً اون تونالیته ای هست که من ازش خوشم نمیومد و میخواستم از فضا بگیرم، چون یه حالت ریورب داشت و همیشه باعث میشد وکال یه مقدار بالاتر از چیزی که نیازه وایسه. شما میتونید با بوست کردن باند اکولایزر اون تونالیته رو افزایش بدین تا ببینید دقیقاً تو کدوم ناحیه است. HC Repaint the walls but you can't paint over this But nothing ever stays the same. Take me back to Mission Bay. Another year is gone and I'm barely here. We never got our own PA. Potter brought the fans anyway. Play it again and I'll sing it again. HC Repaint the walls but you can't paint over this Year is gone and I'm barely here. We never got our own PA. Potter brought the fans anyway. Play it again and I'll sing it again. همینطور که میشنوید بخش عمده ای از اون صدای باکسی از فضا گرفته شد و وکال در حالت بسیار بسیار خوش صداتر و پایدارتری قرار گرفت. اتفاقی که الان اینجا افتاد باعث شد که وکال در یه لول خیلی خیلی بهتری قرار بگیره و بسیار خوش صداتر بشه. حالا من آنالیزور رو خاموش کرده بودم، الان روشنش میکنم ببینید. Year is gone and I'm barely here. We never got our own PA. Potter brought the fans anyway. Play it again and I'll sing it again now. حالا اگر عادت دارین که با آنالیزور در حالت روشن میکس کنید که من پیشنهاد نمیدم، همینطور که دیدید ما اینجا واقعا مقدار زیادی رزونانس داشتیم که من با کات کردن اونا تونستم به صدای بهتری برسم. برای مقدار کات کردن قانون خاصی نیست و هیچ کسی نمیتونه قانونی بذاره. یه جاهایی ممکنه منفی 6 دسیبل منفی 7 دسیبل در حالت خیلی اگریسیو کات کنید، یه جاهایی ممکنه با منفی 1 دسیبل منفی 2 دسیبل کات کردن مشکلتون حل بشه. مرسی که این ویدیو رو تماشا کردین. خدا نگهدار.